یکی از بحث برانگیزترین نکات درباره اخلاق جنسی ایرانیان در عصر ساسانی ماجرای ازدواج با محارمه که برخی از نویسندگان واژه خویدوده را براش به کار گرفتند و با قطعیت این نوع ازدواج رو در دین زرتشتی تثبیت شده و مهم دونسته و معتقدند از ابتدای دوران هخامنشی تا پایان عصر ساسانی و حتی بعد از اون هم رواج داشته. اما به راستی مراد از خویدوده چیست؟ معنای لغوی واژه خویدوده یعنی ازدواج با کسی از دودمان خویش که در بعضی از متون زرتشتی هم اومده. اما نکته اینجاست که همه این متن‌ها طی 1-2 قرن و در دوران اسلامی و در جوامع زرتشتی نوشته شده که جمعیتشون رو به افول بوده و به سختی میتونستن در مقابل مسلمانان اموال خانوادگیشون رو حفظ کنند. یعنی چنین به نظر میرسه که اشاره‌های یاد شده که همگی به متونی محدود در برش زمانی و مکانی مشخصی تعلق دارند رو نمیتوان به گذشته و آینده تعمیم داد. و حتی در زمان خودش هم برای حفظ املاک و زمین‌های کشاورزی سفارش شده و سند معتبری وجود نداره که نشون بده تا چه میزان رواج داشته و چیزی فراتر از توصیه دینی بوده باشه. اما پژوهشگرانی که اشاره‌های بعضی از متون زرتشتی رو قاعده فرض کردند، کوشیدند تا نمونه‌هایی از این وصلت رو در عصر ساسانی نشون بدن. در صورتی که مرور داده‌ها و اسناد تاریخی نشون میده در این مورد اشتباهات چشمگیری صورت گرفته که 2 نمونه از این تفسیرهای کاملا نادرست رو بررسی میکنیم. نمونه اول نامه‌ایه که در اون اردشیر بابکان به کارگزارانش سفارش کرده به هم کین نورزند و احتکار نکنند و از رهگذران با مهمان نوازی پذیرایی کنند و از میان خویشاوندانشان زن بگیرند تا نسبتشون باقی بمونه و در تفسیر این نامه برخی از نویسندگان به اشتباه ازدواج میان خویشان رو ازدواج با محارم تعبیر کردند. در صورتی که بدیهیه که در میان این احکام کلی منظور از زن گرفتن از میان خویشاوندان به سادگی ازدواج با زنان خویشاوند مثل دختر عمو و دختر عمه و دختر خاله و مشابه این هاست که امروز هم در ایران فراوان مشاهده میشه. نمونه مشهور و مهم دیگه کتیبه شاپور اوله که قربانی تحریف‌های شگفت‌انگیزی شده. در این متن شاهنشاه ساسانی نام دخترش رو پیش از پسرانش آورده و اون رو با لقب‌هایی ارجمند ستوده و محققانی که این میزان از ارجمندی زنان رو باورپذیر نمی‌دونستند این تفسیر رو از کتیبه شاپور کردند که چون که آذرآناهید با 4 برادر و پدرش ازدواج کرده او را شهبانوی شهبانویان خطاب کردند. اما در هیچ جای کتیبه اشاره‌ای به چنین وصلت‌هایی دیده نمیشه و متن به سادگی به ارتباط خونی آذرآناهید و برادرانش با پدرشان اشاره کرده و حتی نام همسر شاهنشاه هم که شخص دیگری است در اونجا روشن و مشخصه. پس به این دلیل نام آذرآناهید پیش از برادرانش آورده شده چون جایگاه و نقش مهمتری نسبت به اونها داشته. باید اضافه کرد که بخش دیگری از اظهار نظرهای نادرست در این زمینه از این پیشفرض اشتباه سرچشمه میگیره که علاقه‌مندان به زنای محارم فرض کردند در هر مقطع زمانی به ازای هر نام تنها 1 نفر در ایران زمین وجود داشته است و هرگاه به 2 یا چند نام مشابه در یک خانواده برخوردند همه را یک فرد در نظر گرفته و این وصلت‌های عجیب و غریب را از اون نتیجه گرفتند. در حالی که کافیه به تبارنامه خود ساسانیان بنگریم تا دریابیم که استفاده از نام‌های مشابه حتی در میان شاهان بسیار رواج داشته
به همین ترتیب قاعدتاً در میان زنان هم تکرار نام‌ها رایج بوده. به هر روی بیشتر پژوهشگرانی که به طور جدی مفهوم خویدوده را بررسی کرده اند به این نتیجه رسیدند که منظور از این عبارات ازدواج در درون خاندانه که تا امروز هم سفارش شده و هیچ شاهدی در دست نیست که نشون بده زنای محارم در دوران ساسانی رواج داشته و تمامی این گزاره‌ها ساخته قرون بعدیه.